دوباره خوش آمدید. در قسمت هم بخش دیزاین هستند که بتونیم فرم خود را دیزاین کنیم. از قسمت سوینگ کنترلر، سوینگ کانتینر، در قسمت هم یک پنل میگیرم و همچنان در قسمت از اینجا رها میکنم و همچنان اندازه شان هم یک کمی بیشتر میسازم، درست است، و همچنان هایتشان هم بزرگ میکنم. بالای ای پنل کلیک میکنم و در قسمت پراپرتی و از قسمت پراپرتی هم بخش باردر میم و از قسمت هم تایتل باردر. دوباره در قسمت وقت تایتل باردر پراپرتی های تایتل باردر باز می شود و از قسمت هم باردرشان دوباره تایتل باردر کلیک میکنم. اوکی. و از قسمت فونتشان هم فونتشان سایزشان 24 نه بلکه 18 میگیرم بولد باشه و از قسمت فونت فامیلی هم فکر کنم با تمامشان آریال انتخاب کردم. با تمام پروژه من فونت فامیلیشان آریال باشد و دوباره اوکی کلیک میکنم. و در قسمت هم جستیفیکیشن موقعیتشان هستند که لفت است، در طرف لفت جدول پنل قرار بگیرد، در طرف سنتر باشد و یا هم رایت. درست است. از قسمت هم لفت انتخاب میکنم و پوزیشنشان هم اباف تاپ و یا هم تاپ، درست است. و بعد از او هم بتن اوکی و همچنان چیزی که فراموش کردیم در قسمت متنی بودن که به جای تایتل نشان دادم شد، بیسیک اینفو، درست است، یعنی معلومات اساسی یک استاد یا هم معلومات بیسیک یک استاد. خب در قسمت هم مم سوینگ کنترلر و از قسمت هم یک کالم یک لیبل میگیرم و این هم به نام فرست نیم یا هم نیم باشه، فرست نیم. و همچنان برای هم یک تکست فیلد میگیرم که در قسمت نام را تایپ کنیم، تکست فیلد. و بعد از اون یک لیبل دیگه میگیرم برای last name، change variable نه بلکه میم در قسمت رایت کلیک edit تکستشان هم last name. و برای این هم یک تکست فیل میگیرم، اندازهش بزرگ و همچنان یک لیبل هم برای فادر نیم باشه، درست است. و ایره هم رایت کلیک edit text father name. برای فادر نیم هم یک تکست فیل داشته باشیم که بتونیم دیتا را درج کنیم و همچنان اندازهشان هم برابر میسازم. edit text متنی از اینم پاک میکنم، متنی از اینم پاک میکنم، همچنان متنی از اینم هم پاک میکنم. خب بعد از او هم کالم دیگر را میبینیم که بعد از فادر نیم NIC هست، نمبر تذکیره، لیبل. و در قسمت لیبل هم رها میکنم NIC و همچنان یک تکست فیلد، سایزش بزرگ میسازم، edit text متنشان پاک میکنم. بعد از date of birth و موبایل نمبر. خب در قسمت هم date of birth باشه، right click edit text date of birth و تاریخ تولد و یک تکست فیلد. خب ببینید یک فانکشنالیتی از دیگه استفاده میکنیم که او را به نام دیت چوزر یاد میکند، درست است، که شاید در آیدی نت بینز که شما باز کردید شاید در قسمت نبینید. یک لایبرری هستند که این را بعدا برایتان کار میکنم که با تاریخ مفید هستند که دیت چوزر را برای شما میده که تاریخ را به شکل اتومات یک دراپ داون باز میشود و از اون قسمت شما بتونید تاریخ را انتخاب کنید. ولی ما چون در قسمت ساده کار میکنم در بخش استودنت فورم هم از او استفاده نکردم،
بعد از او که او لایبرری را برایتان معرفی کردم، درست است، میتونید که از دید چوزار هم استفاده کنید، ولی در این قسمت یک تکست فیل هم درست است که شما استفاده کنید، ولی این فانکشنالیتی هم میتونید که استفاده کنید. بعد از دیت آف برت هم موبایل نمبر باشه، درست است، و همچنان یک تکست فیلد را برشان میگیریم، اندازهشان هم یک کمی بزرگ میسازم. بعد از هم ادرس جندر داریم، درست است، یک لیبل را هم برای ادرس باشه. و همچنان یک تکست فیل را برای ادرس هم میگیرم و همچنان اندازهشان را بزرگ میکنم، چون در قسمت میتونه ادرس طولانی هم درج کرده بتونه. خب بعد از او هم یک لیبل برای جندر باشه، رایت کلیک و در قسمت هم جندر. و همچنان برای جندر چون دو کم داریم، کمبو باکس را انتخاب کردیم و در قسمت پست میکنم، اندازهش یک کمی بزرگ میسازم. در قسمت هم بای دیفالت رایت کلیک میکنم و بعد در قسمت پراپرتی و همچنان بای دیفالت هم در داخل مادیول هم یکی میل داشته باشیم و یکی هم فیمیل، درست است، که بتانیم از میان دو کاتگوری یا هم دو بخش یکش انتخاب کنیم، درست است. و بعد از اون هم یک لیبل در قسمت رها میکنم که این هم برای ایمیل آدرس باشه و همچنان یک تکست فیلد و این هم اندازهش بزرگ میکنم. خب اندازه زیر یک کمی بزرگ میکنم، کوچک میسازم. و بعد از او هم خب بیسیک انفورمیشن همین قدر بود. یک پنل دیگه میگیرم در قسمت و همچنان اندازهش یک کمی بزرگ میسازم. دوباره بالای پنل رایت کلیک در قسمت پراپرتی و در قسمت هم باردر و بعد از او هم تایتل باردر، در قسمت هم تایتل باردر و همچنان اوکی. و بعد از او هم متنشون هم میگم که education and experience، درست است. و همچنان قسمت فونتشان 18 بولد و در قسمت فونت فامیلی آریا و همچنان قسمت هم موقعیت لفت به طرف لفت و همچنان تاپ. بعد از او هم بتن اوکی کلیک میکنم، درست است. خب در این پنل یک لیبل هم برای دیزیگنیشن باشه، لیبل این لیبل هستند که این برای دیزیگنیشن باشه و در قسمت هم یک تکست فیل باید برایشون داشته باشیم و همچنان اندازهش یک کمی بزرگ میسازم، درست است. و بعد از اون هم سالری داریم، لیبل و این لیبل هم برای سالری باشه و یک تکست فیلد. بعد از سالری هم academic qualification، right click edit text academic qualification درجه. خب بعد از هم تکست فیلد و در قسمت هم میگذارم، از قسمت هم اندازه زیر یک کمی خود میکنم چون به شکل منظم نشان داده شود، درست است. از خاطر یک کمی باید در قسمت دیزاین هم شما مهارت داشته باشید که بتونید به شکل درست منظم چی کنید، دیزاین کنید. خب بعد از او هم academic qualification experience است،
experience و یک تکست فیلد از قسمت هم سایزش به اندازه ازی میسازم. درست است. و بعد از experience joining underscore date هستن. لیبل در قسمت از اینجا، در قسمت هم joining date و در قسمت هم text field و بعد از هم بزرگ میسازم. میخوایم در قسمت یک پنل اضافه کنیم. درست است. و از قسمت هم بتانیم یک عکس با خود داشته باشیم که عکس هم بتانیم نشان دهیم. اندازه از این لیبل یک کمی بزرگ میسازم. درست است. اما بعد از هم در داخل خود پنل را انتخاب میکنید، رایت کلیک و در قسمت بک‌گراند هم بک‌گراندش هم با رنگ نارنجی میگیرم. درست است. و همچنان بالای پنل رایت کلیک در قسمت پراپرتی میم و از قسمت هم فونتشان پاک میکنم، تکستشان پاک میکنم. بالای تکست ضرورت نداریم. چیزی که در قسمت باید تغییر دیم هوریزونتال الاینمنت هم سنتر است. اوکی اوکی. خب در قسمت تکست فیل ها را سلکت میکنم. درست است. و بعد از او هم بالایش رایت کلیک من در قسمت پراپرتی و از قسمت هم تکست چی میکنم؟ اینا خالی میکنم. خب اینا هم یک کمی چی میکنم به طرف بالا باشه. این هم به طرف بالا برابری ازی باشه و این هم به طرف بالا میسازم. خب از قسمت یک بتن نمیگیرم و در قسمت رها میکنم تا بتونه که یک عکس هم انتخاب کنم. برای این بتن هم یک آیکن رو انتخاب میکنم. قسمت از قسمت پکیج ایمیج و از قسمت از اینجا هم آیکن اتچ را انتخاب میکنم. درست است. و بعد از هم از قسمت هم بتن باشه که ای برای خب ای بتن در قسمت رها میکنم و همچنان ادیت تکست بک یک بتن هم برای سیو، یک بتن هم برای ریست و همچنان یک بتن هم در قسمت میگذارم. ادیت تکستشون هم آپدیت در همین قسمت بتانیم که آپدیت. خب این بتن حال اضافه نمی کنم چون برای شما شاید گنگ تمام شود و همچنان میم پراپرتی های اساسیشون رو ست میکنم. مین پنل رو باز میکنم و میم در قسمت از اینجا از این قسمت هم آیکانی که انتخاب کردیم و این بخش کد را کاپی میگیرم و بعد از در قسمت تیچر فرم در قسمت هم پست میکنم. درست است. و بعد از هم قبل از اینکه set location relative بگه درست است این متد را باید در قسمت بالا کال کرده باشه. درست است. و بعد از میتونید که set location relative یک بار رن میکنم. درست است. این هم فرمی هستند که از این قسمت میتونیم که یک تیچر را راجستر کنیم. درست است. خب چیزی که در قسمت هستند باید تایتل را هم برایشان مشخص کنیم. set title teacher form رن و همچنان در قسمت هم نشان داده می شود. خب حالا ما در قسمت منیو
و از قسمت هم دیزاین و در قسمت رایت کلیک در بخش ایونت اکشن کاتگوری اکشن و همچنین اکشن پری فورمت و در قسمت هم میگم set visible false منیو را فالز میکنیم و همچنان کیورد نیو و بعد از هم teacher forum dot set visible true درست است. از قسمت هم اختیاران کنم لاگین علی و بعد از هم علی. خب سایز پروگرس بار رو هم باید یک کمی بزرگ بسازم تا بتونم که با زودی تست کار کنیم. خب در قسمت اگر تیچر ادمیشن کلیک کنم فرم باز می شود که قسمت بتونیم یک تیچر را اضافه کنیم. در قسمت پروژکت میم و قسمت پروگرس دیمو در قسمت هم بخش سورس و از قسمت هم میتونیم اسلیپ یازی هم در حدود 10 بگیرم، یعنی 10 میلی سکند و زمانی که رن کنم دوباره میبینه که ای بار پروگرس بار ما سریعتر میشه. درست است؟ درست شد. و بعد از هم تیچر ادمیشن و در قسمت هم بخش ادمیشن بخش کمبو باکس است که میتونیم میل انتخاب کنیم و میتونیم یا هم فیمیل رو انتخاب، یک از یک از اینا رو میتونیم در یک زمان انتخاب کنیم. درست است؟ خب چیزی که مهم هست میم در قسمت تیچر و در قسمت دیزاین مود و از قسمت منیو هست و در قسمت تیچر فورم و از قسمت هم بالای بتن سیف کار میکنم ایونت اکشن پری فورمت. خب در قسمت هم جلسه رو به پایان میرسانم. در جلسه بعدی بالای بتن سیف کار میکنم تا جلسه بعد. خدای رو مددگارت.